has no heaven. ممنونم از این پرواز عزیز، خیلی ممنون. درود دیگرم دارم خدمت شما و دنباله بحث رو با سه نفر از دوستان پی میگیریم و بعد از اون حداقل من در کنارتون نیستم. امیدوارم که دیگر دوستان باشه. خوش آمد میگم عموی عزیز، خیلی خوش آمدی. دموی عزیز هستین شما؟ دموی عزیز بفرماییم 10 دقیقه لطفا. مرسی دوستان، خسته نباشی پرواز عزیز، عقاب عزیز و بقیه دوستان. راستش امیدوارم صدای منو تحمل کنیم، من یه خود صدام سرما خوردم، شاید صدام خوب نیاد. اما راستش من میخواستم راجع به چیزایی که شنیدم دو تا موضوع میخواستم نظر خودم رو بدم. یکی نظر آخر بود راجع به ستم بر زن، یکی هم که در رابطه با رابطه و ارتباط، در واقع این دو تا سر موضوعات مختلفی صحبت شد، ولی به نظر من اصل اساس مطلب این دوتا بود به نظر من، حالا شاید نظر بقیه مختلف باشه. اون چیزی که راجبش الان همای عزیز گفت، خیلی ممنون همای عزیز، این هویت جنسیتی از بین بره، من 100% باش موافقم. اصلا باید معنی نداره برای ما جنسیت، هویت جنسیتی، همه انسانی با یه فیزیولوژی های به قول معروف مختلف، ولی این تفاوت فیزیولوژیکی هیچ به قول معروف تفاوتی بین انسان
نداره. به نظر من هویت ها هویت هاییست که داده شده و میدن و بعد هم ازش سوء استفاده میشه. اما ستم بر زن به نظر من مسئله زن نیست، فقط مسئله زن نیست، مسئله جامعه است، اتفاقا خصوصا مسئله مرد هاست. چرا؟ اینکه این جنس نر بوده این مسئله رو ایجاد کرده، باید خودش حل کنه، باید دخالت کنه. اتفاقا جنس نر یا اون مردهایی که خودشون رو پیش رو میدونن به نظر من باید دخالت کنن، این مسئله رو از بین ببرن. ستم بر زن مسئله زن نیست، برعکس اون چیزی که دوستمون باریش میگه. ستم اتفاقا مسئله مرده اگه بخوایم عمیق بهش نگاه کنیم. چرا؟ اینکه این مسئله رو این درست کرده، نه زن. باید حلش کنه، مسئله زن نیست اگه بخوایم اون شکلی نگاه کنیم مسئله رو. من که میگم مسئله جامعه است، مسئله عموم. مسئله به خودشون میگن که شما نباید زن باشی تا بتونی از زن دفاع کنی، نباید کودک باشی تا از کودک. بعد دو مرتبه میگن شما همین تقسیم رو دو مرتبه انجام میدی بارش عزیز. در واقع تناقض میگین، میتونین تناقض به قول معروف تصویرش میکنید. اگه قرار انسان انسان، خب انسان دیگه، دیگه چرا هویت بهش بدیم؟ چرا یه ادعا رو بفرستیم فقط دنبال این که از کودک رو بفرستیم خودش از خودش دفاع کنه چون داره بهش ستم میشه؟ تفاوت هست زن و همینطور نمیتونم چیزای دیگه. به نظر مسئله جامعه است، مسئله نمیشه بخشی از جامعه رو فرستاد دنبال یه چیز دیگه. کل جامعه باید دخیل باشه اگر مسئله تو جامعه است از ببرد. اما در رابطه با ارتباط من میخواستم صحبت کنم. همونطور که هممون میدونیم انسان یه موجود اجتماعی است. به نظر من تنها چیزی که حیات ما رو داره در واقع ادامه میده این ارتباطه. اگه این ارتباط رو از انسان بگیرن به نظر من حیات و هستیش معنی نداره. انسان تنها با ارتباطشه که میتونه به حیات خودش ادامه بده. میتونی شما آزمایش کنی، میتونی مثالهای زیادی آدم بیاره، ولی من این مثالها رو نمیارم. اما ارتباط به نظر من اون ارتباط انسانی نیست. چرا؟ اینکه مدیای دنیا تمام اون چیزی که قرار این ارتباطات رو بند بده اتفاقا بشر امروز از خود بیگانه کرده. شما کافیه، همه ما تحت تاثیر تمام این تبلیغات هستیم. این تبلیغات رو ارتباطات ما اثر میذاره، همونطور که الوند عزیز راجب بچهش گفت. برای اینکه یک گسست نسلی هست به خاطر نبود ارتباط درست. فرزندای ما رو یه جور دیگه با این مدیا، با این رسانه ها، از نظر تبلیغی، از نظر همش به طور کلی اینا دستشون دارن، اینا عمل اصلی ها دارن. اینا هستن که خصوصیات و شخصیت و رابطه انسان ها رو ترسیم میکنن و بهشون میدن. امروز دنیا این شکلی شده، این ارتباطات داده میشه به ما، به بچه‌هامون. الان بچه من منو درک نمیکنه، برای اینکه داده هایی که بهش داده شده، اون ارتباطی که بین من اون باید باشه اصلا گسسته شده به خاطر این داده ها. دیگه بچه امروز پدر یا مادرشو نمیفهمه. یکی این مسئله است، یکی هم این که بزرگترها نسل قدیم یه حالت رئیسی داره، یه حالت این که مثلا پس کن باید بچه را یه جور دیگه بهش نگاه میکنه، انگار باید هرچی این میگه بپذیره. من فکر میکنم نسل قدیم هم این مشکل رو دارن. شخصیت کودک خودش یه شخصیت مستقل نمیدونه هنوز، به عنوان این که متعلق به اونه، اون باید تصمیم براش بگیره. اینطوری هست توی ما، اینا به قول معروف نهادینه شده تو خیلی از ما. بچه هامون هنوز جزو نه کالا ولی متعلق به خودمون میتونیم و این حق رو به خودمون میدیم هر جور دلمون میخواد کنترلشون کنیم، هر جور دلمون میخواد تربیتشون کنیم.
در صورت که تربیت و تعلیم و تربیتی که ما داریم من فکر میکنم اشکالات زیادی داره. اول از این گفتم به خاطر این گسست نسلی است، به خاطر همین مدیا و رسانه ها دارن کار میکنن روی تمام دستگاه فکری بچه های ما، و اینا خودش خیلی فاجعه انگیزه واقعا. اینکه ما، من فکر میکنم هممون یه جورای تحت تاثیرات. الان شما کافیه همین، من خیلی دقت میکنم همین رومی که الان نشستم شما متوجه بشین تبلیغات زیر اینا خشونت رو مرتب تبلیغ میکنه، سکس نمیدونم به اون صورت غیر معقولش تبلیغ میکنه. تبلیغاتی که الان فقط توی همین روم از اون وقت حالا من دارم میبینم وحشتناکه. حالا شما ببینید در سطح جامعه بچه های ما، جوان های ما چطوری آلوده میشن، چطوری هدایت میشن، چطوری این تبلیغات بهشون داده میشه. گاهی اوقات هم فکر میکنه قدرتی نداره جلو اینا رو بگیره. من فکر میکنم اینطوری هم هست. جهان معاصر خودش برنامه ریزی میکنه، سیستم کنونی، و میده به ما، و بعضی وقتا به نظر من عاجزیم، عاجز موندیم از این وضعیت. راه حلایی که میدیم راه حلای قدیمی است، راه حلایی نیست که با دنیای امروز بتونی بخونه. در واقع از گذشته بیشتر چیزای خودمونو میگیریم، گذشته نمیتونه پاسخگوی دنیای امروز با این موزلاتش باشه. عموما اینطوری هستیم، نمیخوام بگم همه، ولی در سطح بالایی داریم اینطوری فکر میکنیم، اینطوری شدیم، اینطوری بار اومدیم. من فکر میکنم اینا چیزاییست که به نظرم باید بهش توجه کرد. شما نمیتونی فقط خود مسئله رو بذاری جلوش نقدش کنی بدون اینکه عواملی که از محیط از بیرون تأثیر میذاره روی مسائل، تأثیر میذاره روی موجود، اونو نادیده بگیریم. به نظرم محیط بیرون خارج از این موجود خیلی مهمه، اونو باید بیشتر باید به نظر من جلو داد، بیشتر باید اونو نقد کرد، بیشتر باید اونو تعریف کرد. فقط خود سوژه، خود مفعول، خود موجود رو نباید گذاشت جلو، فقط اونو دید. که من الان توی محیطی که کار میکنم خانوادهایی که از کشورهای خصوصا قسمت های مثلا فرض کنیم کشورهایی که مثل ایران، افغانستان یا کشورهای ترکیه، با بچه هاشون که میان رفتارشون رو با اینو میبینم مثلا خودم، برای اینکه یه نسلیه نمیتونه بفهمه، برخوردش همون برخورد گذشته است، همون چیزی که یاد گرفته، خودش رو نمیتونه تطبیق بده با این وضعیت. اینه که به نظرم این گسست پیش اومده و گاهی اوقات درمونده میمونن والدین، نمیتونن چی کار کنن، گاهی اوقات گریه میکنن، حتی بچه‌م از دستم رفت. من میگم فکر میکنم موزلات عظیمی جلوی ماست با پاسخهای امروز رو بدیم. با تربیت گذشته، با داده های از گذشته نمیتونیم مسئله امروز رو حل کنیم. به نظر من مهم. مرسی از وقتی که بهم دادین، خیلی ممنون از ادمینای عزیز، مرسی. ممنونم دمای عزیز، ممنونم که نظریات خودتون رو با ما در میان گذاشتید. H2H2 عزیز هستی؟ بفرمایین، ده دقیقه. البته نوبت من بود، ایشون قبل از من نمیدونم دست بردم، حتما افتاده. اینجا همه جور صحبت شد، حالا من فقط در رابطه با صحبتی که از آقایون که نمیدونم کی بود اسمش، در رابطه با اینکه فرد، نقش فرد در جامعه چیست و مثلا نقش جامعه در فرد چیست، اینا جداگانه چطور میشه اینا رو در نظر گرفت، اینا
گفتم در رابطه با این مسئله این توضیح رو بدم که وقتی که ما صحبت از اجتماع میکنیم، جامعه میکنیم، شما وقتی که اینو زیر یه میکروسکوپ که بذاری میبینی که مثلا یه شهریست، شما باز زیر یک میکروسکوپ دیگه که بذاری میبینی که یه منطقه است، بعد همینجور کوچکتر یه خانواده، همینطور کوچکتر میرسه خواهر برادر کوچکتر، رو یه دونه زوم میکنی شما. وقتی روی یک نفر زوم کردی اینجا میشه فردیت، یعنی همون جایی است که مورد صحبت منه، یعنی جایی که اشکال کار هست اونجا ایراد داره، نه اینکه شما بیا بگی که نه بحث ما اجتماعی، شما رفتی تو فردیت، بیا شما تعریف بکن اجتماع رو بدون فردیت، آجرهای یک دیوار رو بدون آجر تعریف کن. میتونی اصلا دیوار رو تعریف کنی بدون آجر؟ اگه تعریف نداشته باشه به غیر از آجر برای دیوار. خب وقتی که میاد روی شخص زوم میکنه یعنی چه؟ مسائل روحی روانی، مسائل درونی شخص، یعنی علم روانشناسی. اگر علم روانشناسی دخالت در سیاست داشته باشه، البته داره الان، منتها در جهت منفیش، اما در جهت مثبتش اگر داشته باشه، شما میبینید که دیگه اصلا خیلی از این مسائل اتوماتیک وار حل میشه، چون قدرت در دست یک عاملی باشه که بر اساس و پایش بر روی علم باشه، خب مسلما نتیجه علمی میده، نتیجه این میده که به نفع بشریته. علم همیشه در جهت صلاح بشریت بوده دیگه، در جهت روشنایی بوده دیگه، ما هم همینو داریم میگیم. این هم دقیقا همین علمه، علم روانشناسی. برای همین اگر این علم روانشناسی حالا در مورد زنها متفاوته، حالا شما برو بالا بیا پایین، زن با مرد فرق داره، این تفاوت دلیل بر برتری نیست، همونطور که برای رنگ ها رنگ قرمز برتری بر رنگ زرد نداره یا آبی نداره، تفاوتی که در طبیعت هست بین جانورها هست، بین گیاهان هست، بین هیچ وقت یه پلنگ نمیاد بگه تو چرا نمیتونی پرواز بکنی، اون یکی بگه چرا من بال ندارم، اون یکی بگه من چرا تو آب نمیرم، دعواشون نمیشه. این تفاوت هست در طبیعت و پذیرفته شده است از طرف خود طبیعت، ما این تفاوت رو بپذیریم. بین مرد و زن تفاوت هست، از نظر روانی هم تفاوته. نمونه های خیلی سادهش در دوران حالا به اصطلاح نمونه حاملگی که حالا زنها، بعض زنها تجربه کردن، حدود 30% از زنهایی که الان جدیدن آمار دادن دوچار یک چنین بیماری میشن که میخوان بچه های خودشون رو بکشن، تا این حد، یعنی بچهشون رو پرت بکنن از یه جایی، مثلا بکشنش، نابودش کنن، یه بیماری خطرناکیه. خب این یه عواملی داره دیگه، یه علتهایی داره. آیا در مرد هم یک چنین چیزی به وجود میاد؟ خیر، این در اثر هورمون هایی است که در رابطه با به اصطلاح همون 9 ماه حاملگی و خیلی چیزهای دیگه، کمبودهای بدن، بعضی به اصطلاح افراد هستن اون کمبودها دریچه رو باز میکنه برای زور کردن این گونه بیماری ها، بستگی به بدن شخص هم داره. حالا در نهایت وقتی که یک مرد با یک به اصطلاح آگاهی نسبت به یک جنس مخالفش که دوچار یک چنین مسائلی احتمال داره بشه، تا این حد خب مسلما رفتارش فرق خواهد کرد دیگه، اون خشونتی که مورد نظر خانم چیز بود دیگه نیست، کمتره. برای همین ما میگیم آشنایی، شناخت، علم روانشناسی در رابطه با مرد، در رابطه با زن، بیان خودشون بگن. حالا اونجا که دیگه کسی کتاب نمیخونه، اینترنت هست، پلتاک هست، بیان صحبت کنن آزادانه، خودشون دیگه محیط رو برای خودشون تعیین نکنن، بیان حضور داشته باشن، ارائه بدن اون چیزایی که لازم هست تا جنس مخالف از اون آگاهی پیدا بکنه. اونا رو در چارچوب های نمیدونم مذهبی و اجتماعی و تعارفات خانوادگی پوچه، تعارفات علکی تو اونا قرار ندن، بیان قشنگ صحبت بکنن، مشکل رو حل کنن. و این مشکل هم حل شدنیه، چه برای مرد چه برای زن. مرد هم خشونت، بله خشونت دارن، هورمونشون اینطوره، حالا در چه جهتی به کار بردن اون مسئله است. اگر اون مرد آگاهی داشته باشه هیچ وقت به خودش اجازه نمیده که بخواد این خشونت رو در جهت فیزیکی در بر علیه زن به کار ببره، مگر اینکه حالا مثلا زنه یه چکش بزنه، حالا اگر
مرد خیلی مرد باشه چی نمیگه، اگه دو دفعه چکش بزنه خب بالاخره بازم بستگی به اون مردی داره، ولی بالاخره یه جای دردش میاد دیگه، اونم یه دونه چک میزنه دیگه، بعد اونم حساب میاد دیگه. آخه همه جورش رو باید حساب کرد. شما وقتی که میبینید که یک مرد داره یه خاصیتی است که بعد از مسئله جدایی و طلاق بیشترین لطمه رو مردها میخورن، تمام اینها این از نظر روحی همون جوری که ضعف دارن خانم ها نسبت به اون مسئله به اصطلاح بارداری، مردها هم یه سری خواص روحی خاص خودشونو دارن، اینا برای خانم ها قابل درک نیست. برای همین شما میبینید در این مسائل طلاق و جدایی یا آمار بگیرید، خیلی خانم چیز علاقه من به آمار هست، بره آمار بگیره ببینه که بعد از جدایی ها زن ها بیشتر موفق تر بودن در کارهاشون یا مرد ها. حالا در هر کاری ها، چه نظر شغل گرفته چه نظر فردی فکری روانی، هزار یک مسئله دیگه، 90 خورده درصدشون مرد ها اینجا لطمه خوردن به خاطر خیلی از مسائل دیگه. خب اینا ضعف هایی است که باید مرد ها بیان بگن، نه نمیان بگن، غرور دارن، غرور های بیجا، اشتباهاتشون رو تکرار میکنن. خب وقتی آدم نیاد صحبت بکنه در جریان، نظر دیگری رو آگاه نکنه از تجربه خودش، چه زن چه مرد فرق نمیکنه، خب هیچ وقت هیچ پیشرفتی حاصل نمیشه. برای همینه که بسیاری از این مشکلات ما به دست خود ماست، ما میتونیم اینو حلش بکنیم، قادر هستیم، یعنی باید باور داشته باشیم. مثل همون آهنگی که خانم ادمین اومد گذاشت تو ذهنمون، حداقل یه دنیای قشنگی رو برای خودمون درست بکنیم که حداقل این دنیای قشنگ واقعی باشه تا به وجود بیاد، ولی اگه تا روز قیامت هم هست، شما اگه چشمت به همین وقایع روز باشه، همین جنگ و خونریزی ها و نمیدونم بمب و اینها، چیزی به جز این به وجود نخواهد اومد. در ذهن شما دوباره باز تولید میشه و همون در جامعه به یه شکلی بالاخره به وجود میاد. یعنی دارن اینها زمینه یک جنگی رو به وجود میارن. اگر من نوعی و من شمای نوعی به این مسئله آگاهی نداشته باشیم که من به عنوان زنگ خطر میدونم، شما میتونید همین انرژی رو بازتاب بکنید و به اصطلاح یک براش یک بنزینی یا که منبع سوختی بشید تا این به وجود بیاد بالاخره این جنگ. نظر من اینه که حالا اون نسخه ای که خانم چیز داد، نسخه من یه جور دیگه است. نظر من که آدم باید اگر میتونه تا جایی که ازش برمیاد افکارش رو، چون همه چیز از فکر شروع میشه بعد به مرحله اجرا در میاد، پس فکر خیلی مهمه، افکار رو باید تزکیه کرد، تمیز کرد، پاک کرد. به چه صورت؟ مسائلی که باعث ناراحتی تو هست، باعث میشه که به اصطلاح صدمه‌ای بخوره به افکارت، به روحت، به حالا هر چی، خودت با دست خودت اونها رو چیز نکن، به استقبالش نرو، نبین، نشنو. من الان تو خونم 10 سال تلویزیون ندارم، میتونم داشته باشم اما مجانی ها، یعنی رو اینترنت میتونه بگیرم، دیل داره، پکیج داره، نمیگیره. ارتباطم رو قطع کردم با کسانی که شما داری هی مقصر قرارشون میدی. خب این کار از دست خودت که بر میاد که نبینی، چرا اینو دریغ میکنی؟ اینو که میتونی بکنی، که حالا اون قسمتشو نمیشه. گی هم در همین ارتباطات، صحبت هاست، انتقال نظرها، پیشنهادها، بالاخره هر کی عاقل باشه در حد خودش، سهم خودش، مقداری که لازم هست به دست میاره برای پیشرفت خودش، اگه عاقل باشه، اگه نه که از این گوش میگیره از این گوش در میکنه. و من ما کارها میکنم. مرسی از وقت که دادین، ما که خدمت شما. ممنونم اچکوی عزیز. دوستان تازه وارد رو خیر مقدم میگم. از خانم هما مرادی تشکر ویژه دارم که امشب در کنار ما بودن. از یاران و دوستانی که همیشه مثل همیشه در
با هم بودیم ساعتی رو. کمال تشکر رو دارم، تا یه رو 20 دقیقه دیگه در خدمتتون هستم. خواهش میکنم ادمین پرواز عزیز، ادامه بحث رو در اختیار بگیریم. در کنارتون هستم و تشکر ویژه از کمیته دوستان. خیلی ممنون آقای عزیز برای همکاری، تشکر میکنم از همای عزیز برای صحبت و آوردن این بحث خوب، از همه شما برای صبر و بربریتون. و نوبت الوند عزیز هست، بفرمایید میکروفون برای شما. پرواز عزیز سپاسگزارم از شما، همچنین سپاسگزارم از آقای عقاب و همچنین با سپاسگزاری از هما و سایر دوستانی که صحبت کردن. البته واقعیت اینه که من همه تلاشم در بحثم در نوبت اول این بود که برای رسیدن به مطالبات اجتماعی باید سازماندهی اجتماعی کرد، اما برای این سازماندهی اجتماعی مرز تعیین نکردم. یعنی اون چیزی که همای عزیز در برخورد به بحث من که باید فعالیت کرد، من تحت هیچ شرایطی، همه تلاش این بود که باید فعالیت کرد، همه تلاشم برای این بود که باید سازماندهی کرد. اما گفتم وقتی که شما بحث از سازماندهی میکنین، سازماندهی بر بستر مطالبات اجتماعیه و فعالیت‌های سیاسی هم نوعی از سازماندهی اجتماعیه. سیاست امریه در جهت پیشبرد مطالبات اجتماعی، اما هر سیاستی در هر حوزه‌ای به همون شکلی که اون مطالبات اجتماعی هدفش هست عمل نمی‌کنه. بالطبع فعالیت سیاسی خودش اگرچه می‌تونه به مفهوم عام خودش یک تعریف عمومی از مجموعه ای از فعالیت های اجتماعی داشته باشه، چون سیاست در هر صورت ابزاری هست در جهت پیشبرد مطالبات اجتماعی. این مطالبات اجتماعی میتونه در حوزه اقتصادی باشه، این مطالبات اجتماعی میتونه در حوزه حقوق زنان باشه، این مطالبات اجتماعی میتونه در حوزه دفاع از حقوق کودکان باشه، این حوزه اجتماعی میتونه در دفاع از حقوق کارگران و بخش های متعددی از جامعه و قشر های متعددی و طبقاتی که در جامعه حضور دارن بر بستر مطالبات اجتماعی از خودشون واکنش های اجتماعی نشون بدن، که اسم این واکنش میشه گذاشت سیاست، حالا میشه اسامی دیگری هم گذاشت. برتب من هم مثل شما باورم بر این هست که برای رسیدن به مطالبات اجتماعی فقط از طریق سازماندهی در حول و حوش همون مطالبات اجتماعی هست که میتوان مهر تأیید حاکمیت سیاسی که بر جامعه حاکمه بر روی مطالبات اجتماعی به حاکمه تعمیل کرد. خیلی ساده و از این زاویه من با شما هم عقیده هم و هیچ هم نگفتم فعالیت سیاسی نکنید. و در رابطه با دوستی که قبل من صحبت میکرد، واقعیت اینه که قرار نبوده که ما این بحث رو در حوزه شخصی یعنی تعریف انسان بررسی بکنیم. درسته به لحاظ فیزیکی زن مرد با هم فرق دارن، بحث ما مطالبات اجتماعیه، یعنی در حوزه مطالبات اجتماعی هست که میگوییم هیچ فرقی بین مرد و زن نیست، انسان ها مساوی هستن بدون در نظر داشت جنسیتشان. بس بر سر اینه، بس بر سر این نیست که از لحاظ فیزیکی، خیلی از پدیده‌های دیگه، خیلی از موجودات دیگه هم به لحاظ فیزیکی با هم فرق دارن بدون تردید به لحاظ فیزیکی، ولی بس فیزیک نیست. من به جرأت میتوانم بگم که قدرتی که یک فیل داره به مراتب بیشتر از قدرت 10 تا مرده، ولی ما در این بحث از حقوق میکنیم. همین اندازه که ما برای حقوق انسان، برای انسانها حقوق قائل هستیم، بخشی از جامعه هستن که حتی برای حیوانات هم حقوق قائلن، بخشی از جامعه هستن حتی معتقد به این هستن که میمونها هم
یا شامپانزه هم جزئی از نژاد انسانه. اینها مطالباته، ولی اون چیزی که بیشتر ما روش تاکید داریم بس بر سر حقوق انسانی افراده، و از این زاویه حقوق مرد و زن هیچ فرقی با هم ندارن. البته میشه گفت اولویت هایی هست برای زنان که برای مردان نیست. از جمله این اولویت ها مسئله تولید مثل، ما بر همه هم بر این باور داریم و اسم اینم ما به لحاظ مطالبات اجتماعی اسمشو گذاشتیم آقا حقوق، در واقع حقوق مضاعف یا ستم مضاعف. در واقع وقتی بس از ستم میکنیم همون حقوقه. البته در رابطه با خشونت، واقعیت همه که من خودم چند سال پیش در رابطه با خشونتی که بر علیه زنان در جنگ ها میشه مقالی ترجمه کرده بودم که فکر کنم هنوز اگر در گوگل مراجعه کنید این مقاله باید باشه، چون مربوط به 2-3 سال قبله. مقالی از ترجمه کردم در رابطه با میزان خشونتی که بر علیه زنان و تجاوزاتی که بر علیه زنان در جنگ میشه. البته مسائل متعددی از جنگ های متفاوت در دوره های مختلف در همین مقاله بود که من این مقاله ترجمه کردم. ولی اون چیزی که بیشتر شما روش تاکید دارید مسئله شخصیه، و اینم به شما بگم بدون تردید حتی در کشورهای اروپایی هم میزان خشونتی که بر علیه زنان در پیشرفته‌ترین کشورها جمله آمریکا، کانادا و کشورهای اروپایی هست، به اعتقاد من به مراتب بیشتر از هر نوع خشونت دیگه ای هست. من البته اینه میتونم به صورت تجربی بگم، چون همسر من به عنوان کسی که در واقع مسئول اداره ای هست که کارش در دفاع از در واقع شغلش بیشتر خشونت در خانه و خشونت برای کودکانه، واقعیت امیه که من البته اینو فقط برای که ختم کلام بکنم دارم روش تاکید میکنم. بعد از ایشون در واقع میتونم بگم 20 سال سابقه برای این کار داره، هفته قبل یک موضوعی رو ترک کرد که بسیار خنده‌دار بود برای من. گفت بعد از این همه سالها که در رابطه با مسئله خشونت بر علیه زنان و کودکان کار میکرده، یک موردی پیش اومده که مردی زنگ زده و معتقد بوده که همسرش ایشونو کتک زده. یعنی در واقع فقط من میخوام بگم عمق میزان خشونتی که بر علیه زنان در پروسه این 20 سال که ایشون به عنوان یک مسئول یک اداره‌ای که شاهدش بوده یا به طور روزانه باش درگیر بوده، یک موردش اتفاق افتاده، مرد بهشون زنگ زده و مدعی بوده که همسرش ایشونو کتک زده. به همین علت واقعیت اینه که من فکر کنم بحث امشب بیشتر در رابطه با حوزه حقوق اجتماعی افراد از جمله برابری حقوق زنان و مردانه، و از این زاویه به نظر من هیچ فرقی نیست. بس بر سر فیزیکی حقوق زنان است، گرچه در همین حوزه هم زنان حقوق ویژه‌ای دارن که نباید نادیدهش گرفت، ولی به طور کل مبارزه و هدف مبارزه بر علیه خشونت و نابرابری بر علیه زنانه، و از این زاویه به اعتقاد من میزان خشونتی که به زنان میشه به مراتب بیشتر میزان خشونتیه که به مردان میشه. سپاسگزارم از شما و عذر میخوام از این که زیاد صحبت کردم، و برای همه شما آرزوی موفقیت میکنم، آرزوی موفقیت برای روزی که همه انسانها بدور از جنسیت و نژاد و مطالبات شخصیش برابر زندگی کنن. به امید آن روز. سپاسگزارم. بسیار خوب، خیلی متشکرم الوند عزیز از شرکت در بحث. اما جان این فکر کنم چون نوبت ها بسته شده، بعد از صحبت های من و موسیقی که میخوام برای شما پخش کنم، شما میتونین آخرین صحبت هایتون رو اینجا بر ما ارائه بدین. ما تو این گفتمان دستمون خالیه، ولی تنها کاری که میتونیم انجام بدیم یه موسیقی ناقابله که ایشون خواستن و یکی از دوستانون رو فراهم کرد و من تقدیمشون میکنم. بعد از اون برنامه هفته بعد رو بعد از صحبت همای عزیز من اعلام میکنم و چترومو میبندیم با سرودی که سیاوش عزیز برامون پخش خواهند کرد.
خب این تقدیم به همای عزیز و همه دوستان از ادیت پیاف. Chagrin, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. Le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes jours. خیلی ممنون، مرسی که توجه کردید. پس آخرین صحبت‌هاشون رو همای عزیز خواهند داشت. شما جان بفرمایید. ضمن تشکر مجدد از شما، امیدوارم که برای دفعات بعد یه وعده ملاقاتی به ما بدین و باز همینجا تشریف بیارین. میکروفون برای شما همای جان. قبل از هر چیز عشق شوق منو در آوردین. من این آهنگو خیلی دوست دارم، فریادی که ادیت پیاف میزنه. امیدوارم که زنهای ایران هم یه روزی اجازه خوندن، اجازه اونطور که دلشون میخواد لباس پوشیدن، اجازه فکر کردن، اجازه انتخاب همسر، اجازه کار، اجازه حرف زدن، اجازه نفس کشیدن و اجازه بودن داشته باشن. یه مقداری سخت الان من فکرمو بخوام جمع کنم. فکر میکنم حرفا همه زده شد. به هر حال البنده عزیز، با تمام احترام به شما، من جور دیگری فکر میکنم. من البته فکر میکنم که شما از اول جلسه نبودین، چون هم اول جلسه هم گفتم خیلی مهم هست آدم حرفایی رو که از زبان یک راوی میشنوه یه مقداری بدونه که راوی چجوری فکر میکنه، از چه زاویه دنیا رو میبینه. قبلا مثلا اگه میگفتم مثلا عضو حزب فلان هستم، طرف کاملا میدونستش که خط حزب چیه، ماویستن، چه میدونم چریکن یا نیستن. ولی امروز یه مقداری سخت شده این کار. در رابطه شما شخصی میگید، اون چیزی که من میگم فردیه و به نظر من فرد با شخص فرق میکنه. شخص یعنی همایی که الان اینجا نشسته، پسرش از راه اومد، نمیدونم پنجره ها رو بسته برای اینکه پشه نیاد تو، این شخص هماست. ولی فرد هما، فرد چیز دیگری هست. این که یکی از شعارهای جنبش زنان میگفت و همچنان هم هست که خصوصی سیاسی است، یعنی حق خصوصی بودن و شخصی بودن یک حق سیاسی هست.
تفاوت داره با فردی که ما در رابطش صحبت میکنیم. یه مقدار اینو تفاوت داره نظر ما با هم دیگه و نظر ما با هم دیگه تفاوت بزرگترین تفاوتی که داره اونجاست که شما خواسته های کودکان، طبیعت، زنان، حتی پیرها یا همجنسگرایان رو یک مبارزه اجتماعی میدونید. من این مبارزه رو کاملا مبارزه سیاسی میبینم. ما حرف زدنمون، نفس کشیدنمون به قول وحید، حتی جایی که ما میگیم من سیاسی نیستم، سیاسی نبودن ما هم سیاسیه. این فکر میکنم یکی از بزرگترین اختلافات جنبش زنان هست با جنبش مردان چپ. اینکه زنان چپ آیا در درون جنبش چپ اینطوری فکر میکنن یا نمیکنن، من البته خودم رو چپ میدونم ولی چپ حزبی سیاسی حزبی نمیدونم. آیا در درون این گروه ها همچنان همینطوری هست یا نه، من خبر ندارم. در یک بحث پالتاگی شرکت کردم که دیدم چرا اونا مشکلات بزرگی دارن توی این زمینه که همچنان باید صبر کنن تا انقلاب بشه و حقوق زنان برسه و ما دیدیم که اینطور هم نشد. پس از امروز باید مبارزه رو شروع کرد. این مبارزه از امروز شروع نشده، این مبارزه سالهای ساله که جریان داره. این مبارزه به تمام معنا سیاسی هست. اولین گروه 15,000 نفره ای که در 20 و چند روز بعد از انقلاب به خیابون‌ها اومدن و بر علیه حکومت خمینی اعتراض کردن زنها بودند و همون موقع هم تمامی احزاب چپ که من هم عضو یکی از اونها بودم گفتن که الان وقتش نیست امپریالیسم پشت در ایستاده. امپریالیسم همچنان پشت در ایستاده، وضعیت زنان بدتر و بدتر و بدتر میشه و امیدوارم که زنان نیمی از جامعه هستن، زنان پتانسیل مبارزه انقلابی هستن و به همین شکل باید دیده بشن، نه اونجایی که یکی زد تو گوشش شما بزنه تو گوشش و اینا. دوست عزیز ما H2H2 بحث ما فکر میکنم پایه‌ای با هم دیگه تفاوت داره. نظر من و نظر شما و فکر میکنم اگر امشب برای شما این بحث جالبی بود یا به قول خودتون از این گوش میشه گرفت از اون گوشم میشه رد کرد، یه مقدار بیشتری نگاه کنید به وضعیت زنان توی دنیا، به خشونت. چیزی که خیلی خیلی سخت بود این بحث آخر وحید و آوا بود که راجع به تعدیق و قرمه سبزی و اصلا فکر نمی‌کنین که ما اینجا نه تعدیق داریم نه قرمه سبزی داریم، حالا ما با این آرزو باید چیکار کنیم؟ خب فردا صبحم که اینجا هوا گرمه، نمیشه تعدیق درست کرد، نمیشه قرمه سبزی درست کرد، بعد بریم رستوران. شب همه نمیدونم شما شب دارید، عصر همگی شما بخیر. پرواز عزیز بسیار بسیار متشکرم از اینکه شما زحمت کشیدی تماس گرفتی دوباره. من هر موقعی که بتونم حتما با کمال میل در اتاق شما شرکت میکنم، منتها با اسم هما مرادی نمیام، با اسم ترنج میام، اونجا جنسیت ندارم و اونطوری راحت تر هستم و قرار نیست توی همه بحث‌ها شرکت کنم مثل بسیاری از زنان که اینجا حضور داشتن و دوست نداشتن یا مناسب نبود که شرکت بکنن. گوش میکنم اگه نظری داشته باشم میگم، خب ولی به هر حال مثل گربه مرتضی علی از هر طرف که منو بندازی میافتم پایین. جنبش ملیتی، جنبش زنان، جنبش جوانان، اینا رو حساسیت بیشتری دارم. خسته نباشید همگیتون، امیدوارم که
یک شنبه خوبی داشته باشیم و از همگی شما خدافظی میکنم. شب تو خوش. خب خیلی ممنونم هما جان، لطف کردی واقعا در این فرصت کوتاه که من باتون تماس گرفتم تونستین تقریبا کوتاه وقتی برای ما بذارین. من از شما خیلی متشکرم، همینطور از یکایک دوستان که برای اداره جلسه به هر نحوی کمک کردن از همه قلب تشکر میکنم، از یکایک شما که شرکت کردین در بحث و اجازه دادین که بتونیم بحث رو پیش ببریم، خیلی متشکرم، مرسی. در ضمن من فقط خواستم اینو اعلام کنم که ما هفته آینده بحثی با احمد پوری خواهیم داشت در رابطه با اوکراین و خاورمیانه. احتمالاً تیتر بحث رو بعداً خدمتون من تو سایت اعلام خواهم کرد. اگر توجه کنین من آدرس سایت بالا رو نوشتم، گفتمان، آدرس لینکی که ما تهیه کردیم برای شعر جوهیل هست اونجا و همینطور لینکی که همای عزیز درخواست کرد موسیقی و همینطور لینک دیگری هم بالا هست برای ویدیو کلیپی که تهیه کردیم با همکاری دوستان در رابطه با موسیقی آیا این است به خاطر آزادی. امیدوارم که نگاه کنین و به امید دیدار هفته آینده. روزگارتون خوش. سیاوش عزیز لطف میکنن و با سرود اینترنشنال اتاق رو میبندیم. خیلی ممنون. مرسی از حضور همه دوستان. من برای جان اگه اجازه بدید بر مبنای بحثی که خانم مرادی کردن یه قطعه موسیقی کوتاه از قبل از موسیقی انترنشنال بذارم. این موسیقی در رابطه با بحث اولی ایشون بود در رابطه با اینکه چگونه مردها رو میسازن برای اینکه به اصطلاح مرد باشن، بجنگن برای سرمایه یا برای هر رژیم طبقاتی یا سیستم طبقاتی دیگه. این شعر ترانش از یک خانم به اصطلاح به قول ماها ایرانی ها سرخپوست آمریکایی هست و خودشونم میخونه به نام یونیورسال سولجر. یونیورسال من واقعا نمیدونم چجوری فارسی ترجمهش کنم. و با هم میشنم سولجرم که سرباز میشه. He's 5'2" and he's 6'4". He fights with missiles and with spears. He's all 31 and he's only 17. He's been a soldier for 1,000 years. He's a Catholic, a Hindu, an atheist, a Jain, a Buddhist, and a Baptist, and a Jew. And he knows he shouldn't kill, and he knows he always will kill you. For me, my friend, and me for you. And he's fighting for Canada, he's fighting for France, he's fighting for the USA, and he's fighting for the Russians, and he's fighting for Japan, and he thinks we'll put an end to war this way. And he's fighting for democracy, he's fighting for the Reds, he says it's for the peace of all. He's the one who must decide who's to live and who's to die, and he never sees the writing on the walls.
world without him. How would Hitler have condemned him at the Ham? Well, the Caesar would have stood alone. He is the one who gives his body as a weapon to the war. And without him all this killing can't go on. He's the universal soldier, and he really is to blame. But his orders come from far away no more. They come from him and you and me. And brothers, can't you see? This is not the way we put an end to war. متاسفانه دوستی آرش که زدن جهانی، جهانی معنی نمیده اینجا. این خدمت شما عرض کنم مثل آچار فرانسه که ما میگفتیم همه کاره، اینجوری معنی میده، یعنی که با یه چیز میشه همه کار انجام داد. یونیورسال اینجا این معنی میده، برای همین من میگم کلمه فارسی براش گیر نیوردم. سلامت و سرفراز باشید و اینترنشنال رو با ترجمان الستر هیولت با هم میشنویم. Arise, ye works from your slumbers, arise, ye prisoners of want. For reason in the world now thunders, and at last ends the age of cant. Away with all your superstition, servile masses, arise, arise. We'll change henceforth the old tradition, we'll spurn the dust to win the prize. Us all comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. Us all comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. On tyrants only will make war. The soldiers to the big strike action, they'll break the ranks, they'll fight no more. And if those cannibals keep crying for sacrifices to their pride, they soon shall hear the bullets flying and shoot the generals on our own side. Us all comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. Also comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. No savior from high delivers, no faith have we in prince of fear. Our own right hand the chains must shiver, chains of hatred, greed and fear. And the thieves will out of their booty and give to all a happier lot. Each at the court must do their duty and will strike while the iron is hot. Us all comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. Us all comrades, come rally, and the last fight let us face. The Internationale unites the human race. The Internationale unites the human race. آرزوی سلامتی سرفرازی برای همتون دارم. امیدوارم که هفته خوشی رو هم در پیش داشته باشید.